متاسفانه با کنده‌کاری های غیر حرفه‌ای این اقلام رو به دست آوردن. همکار ما در حین گشتنی در سطح حوزه استفاضی یک خودرویی رو مشاهده میکنن در زمینهای کشاورزی که اطراف تپه میراث فرهنگی بوده. لذا نسبت توقیف اون اقدام کردن و با بررسی که به عمل آوردن متوجه شدن این خودرو حامل اشیاء عتیقه هست و یک دستگاه گنجاب هم دارن. افراد که دستگیر شدن با بررسی که به عمل آمد توسط کارشناسان میراث فرهنگی اشیاء عتیقه مربوط به دوره سلجوقیان می باشد و ارزش ریالی بالایی دارد.